الله الرحمن الرحیم. بحار و شکوفایی رئیس محترم جمهوری تاجیکستان به افغانستان تشریف آوردند. در افغانستان انتخابات رئیس جمهور کشور برگزار خواهد شد. وعده امکانات عملا نامحدود و شیوه‌های نوین و موثر را تأکید کرد. دیدگاه‌های سیاسی با مشابه گفتگو. خوشبختانه که افغانستان و تاجیکستان در 12 سال گذشته به عمق روابط خود رسیدند.